پیغمبر فرمود قبر هر کسی روزی 5 تا ندا میده، منتها نمیشنوه. من خانه تاریکیم، خانه تنهاییم، خانه وحشتم، خانه خاکیم، 5م خانه مارمورم. برای تنهایی یه چیزی بفرست. جوان عزیز، نماز تنهایی شما رو از قبر میگیره. نور بالا سرت میسته، کنارت میسته، سمت راستت میسته. ولایت امیر المؤمنین بالا سرت میسته. من خانه تنهاییم، بفرست. چی بفرستم؟ طلا، سکه؟ نه، نور، نماز، اول وقت، ارتباط با خدا، دعا، حجاب، صالح بودن، خوب بودن. من خانه وحشتم، برای خودت مونس بفرست. قرآن مونسه، با قرآن انس داشته باشید، تو قبرم میاد شما رو مونس میشه. من خانه خاکیم، برای خودت فرش بفرست. چه فرشی؟ کجا بگم ببافن؟ اینجا برای جهیزی دخترها فرش بده تا فرش قبرت بشه. اینجا کار جوان رو را بینداز. دانشجو خوش استعداد به خاطر فقر نمیتونه ادامه تحصیل بده، کمک کن، وقف کن، بده. میشه فرش قبرت. قرآن میشه انیس توی وحشتت. فرمود پادزهر بفرست. اینجا پر مار و موره، پادزهر اونجا. جوان عزیز، ترک گناهه. تو فضای مجازی دنبال صحنه‌های مبتذل نرفتن، ارتباط با نامحرم نداشتن، مواظب غرایز بودن.